أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. در چند خطبه گذشته درباره غزوه بنی مصطلق ذکر می شد. در ادامه این روایت آمده است که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از غزوه بنی مصطلق بازگشتند و به مکانی به نام نقیع رسیدند، دیدند که آنجا دارای علفهای فراوان و طلابهای بسیاری است. ایشان درباره آب آنجا پرسیدند و به ایشان گفته شد: ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، هنگامی که تابستان فرا می رسد آب طلابها کم می شود و سطح آن پایین می رود. پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت حاطب بن ابی بلتع دستور دادند تا چاه حفر کنند و نقیع را به چراگاه تبدیل کنند. حضرت بلال بن حارث مزنی را به عنوان ناظر این چراگاه منصوب کردند. ایشان پرسیدند: ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، تا کجا این چراگاه را گسترش دهم؟ پیامبر فرمودند: هنگامی که فجر طلوع کرد فردی را با صدای بلند بر بلندای کوهی بفرست و تا هر جایی که صدایش رسید چراگاهی برای شترها و اسبهای مسلمانان که برای جهاد از آنها استفاده می کنند قرار بده. این بود معیار تعیین وسعت آن منطقه. سپس حضرت بلال پرسیدند: ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، نظر شما درباره حیوانات عمومی مسلمانان چیست؟ پیامبر فرمودند: آنها اجازه نخواهند داشت وارد این چراگاه شوند. سپس پرسیدند: یا رسول الله، درباره آن مرد یا زن ضعیفی که تعداد کمی گوسفند و بز دارد و توانایی بردن آنها به جای دیگر را ندارد چه می‌فرمایید؟ پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: آنها را برای چرا رها کنید. به این ترتیب این فقرا اجازه یافتند تا در این چراگاه دامهایشان را چرا کنند. اما به ثروتمندان گفته شد که چراگاه‌های جداگانه‌ای ایجاد کنند و تنها حیوانات دولتی در این چراگاه می‌چرند. این چراگاه تا زمان خلافت حضرت ابوبکر، حضرت عمر و حضرت عثمان رضی الله عنهم برقرار بود و بعدها به دلیل افزایش تعداد اسب‌ها و شترها مکان آن تغییر کرد. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم توجه ویژه‌ای به حفظ نشاط و آمادگی صحابه داشتند. ایشان به صورت دوره‌ای میان آنها مسابقات ورزشی برگزار می‌کردند که در آنها شجاعت، جوانمردی، تربیت ایمانی و جهادی غالب بود. این نوع مسابقات به عزم، حوصله، شور و شجاعت آنها می‌افزود. بنابراین هنگام بازگشت از بنی مصطلق و رسیدن به نقیع، پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم همان روز مسابقه میان اسبها و شترها ترتیب دادند. شتر پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به نام غصفا از همه شترها پیشی گرفت و حضرت بلال بن رباح بر آن سوار بودند. همچنین اسب پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نیز از همه اسبها جلوتر بود. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم 2 اسب داشتند
که یکی را لزاز و دیگری را ضرب می نامیدند. در آن روز اسب ضرب در مسابقه شرکت کرد و حضرت ابو اسید ساعدی بر آن سوار بودند و او نیز نفر اول شد. در همان مکان روایت دیگری نیز درباره مسابقه دویدن پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم با حضرت عایشه رضی الله عنها یافت می شود. در کتاب امتاع الاسماء آمده است که در سفر غزوه بنی مصطلق پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم با حضرت عایشه مسابقه دو گذاشتند. حضرت عایشه لباسهای خود را جمع کردند و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نیز لباسهای خود را جمع کردند و دویدند و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم از حضرت عایشه جلوتر افتادند. سپس فرمودند این برای آن باری است که تو از من جلوتر رفته بودی. در این جمله پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به یک واقعه گذشته اشاره کردند. روزی پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به خانه حضرت ابوبکر رفتند. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در دست حضرت عایشه رضی الله عنها چیزی دیدند و از ایشان خواستند آن را ببینند، اما حضرت عایشه نپذیرفتند و فرار کردند. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نیز به دنبال ایشان دویدند، اما حضرت عایشه از ایشان جلوتر رفتند. این گونه ماجراها نشان دهنده رفتارهای خانوادگی پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم برای ایجاد محبت و خوشی در خانه بود. این رفتارها الگویی است برای کسانی که با همسران خود با سختگیری رفتار می کنند. علامه ابن جوزی از حضرت عایشه روایت می کند که ایشان فرمودند روزی من با پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به سفری رفتم. در آن زمان من جوان و لاغر بودم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به مردم فرمودند که مسابقه دو برگزار کنند و همه دویدند. سپس به من فرمودند بیایید ما هم مسابقه بدهیم. ما دویدیم و من از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم جلوتر رفتم. روایت دیگری نیز که پیشتر بیان شد ممکن است به زمانی دیگر اشاره داشته باشد. این گونه حسن سلوک‌ها در طول زمان ادامه داشت. سپس حضرت عایشه فرمودند مدتی گذشت و در این مدت بدن من کمی سنگین‌تر شد. دوباره در سفری همراه پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بودم. این بار نیز پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به مردم فرمودند که مسابقه بدهند و همه دویدند. سپس به من فرمودند بیایید دوباره مسابقه بدهیم. این بار پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم پیروز شدند و با خنده فرمودند این به خاطر دفعه قبل است. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه این واقعه را چنین بیان کردند رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با همسران خود گردش می کردند و این کار را معیوب نمی دانستند. یک بار در حضور لشکر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت عایشه رضی الله عنها مسابقه دویدن برگزار کردند. این مسابقه تنها برای خودشان نبود بلکه در برابر همه انجام شد. در آن مسابقه حضرت عایشه رضی الله عنها پیروز شدند و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شکست خوردند. مدتی بعد دوباره مسابقه دادند و این بار رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم پیروز شدند، زیرا حضرت عایشه رضی الله عنها کمی چاق‌تر شده بودند. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با لبخند به حضرت عایشه رضی الله عنها فرمودند این در ازای آن شکست قبلی است. این نوع برخورد نشان می‌دهد که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم ارتباط با همسران خود را مهم می‌دانستند و در زندگی خود از لطف و محبت برای خوشحال کردن آنها بهره می‌بردند. همچنین این رفتارها الگویی برای دیگران است که شاید با همسران خود به طور سختگیرانه رفتار می‌کنند. اسلام به ما آموخته است که با همسران خود با حسن سلوک و محبت رفتار کنیم و این نمونه ای از رفتار نیکوی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم است.
در این سفر ماجرای افک نیز به وقوع پیوست. این ماجرا به این صورت است که بعد از بازگشت از غزوه بنی مصطلق، منافقین یک فتنه دیگر به پا کردند و آن افترا به ام المؤمنین حضرت عایشه رضی الله عنها بود که به ماجرای افک معروف است. حضرت عایشه رضی الله عنها در روایت صحیح بخاری به تفصیل این واقعه را چنین بیان می کنند: رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وقتی قصد سفر داشتند، بین همسرانشان قرعه می انداختند تا مشخص شود کدام یک از آنها همراه ایشان خواهد بود. در این غزوات قرعه به نام من افتاد و من همراه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم شدم. این اتفاق بعد از نازل شدن حکم حجاب رخ داد. بنابراین من همیشه در هودجم سوار و از آن پیاده می شدم. ما در سفر بودیم و هنگامی که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از آن غزوه برمیگشتند و ما به مدینه بازگشتیم، در نزدیکی مدینه شبی دستور حرکت داده شد. من برای برطرف کردن نیاز ضروری از لشکر فاصله گرفتم و وقتی برگشتم متوجه شدم که گردنبندم که از نگینهای ظفار، منطقه‌ای در نزدیکی یمن، ساخته شده بود گم شده است. به دنبال گردنبندم برگشتم و به جستجوی آن پرداختم. به دلیل جستجوی گردنبند تأخیر کردم. سپس افرادی که وظیفه داشتند مرا در هودجم سوار کنند آمدند و هودج را برداشتند و بر روی شترم قرار دادند. آنان تصور می کردند که من درون هودج هستم، زیرا در آن زمان زنان بسیار سبک وزن بودند و از آنجا که غذا کم مصرف می کردند بدنی لاغر داشتند. بنابراین سبک بودن هودج برای آنان غیر عادی به نظر نرسید. آنها شتر را بلند کردند و راه افتادند، در حالی که من هنوز در حال جستجوی گردنبند بودم. پس از پیدا کردن گردنبند به محل توقف لشکر بازگشتم، اما در آنجا نه کسی برای پشتیبانی مانده بود و نه صدایی به گوش می رسید. همه رفته بودند و کسی را نمی دیدم. من به همان مکانی که قبلا بودم برگشتم و تصور کردم که وقتی آنها متوجه گم شدن من شوند باز خواهند گشت. در همان حال خوابم برد. صفوان بن معطل سلمی زکوانی که وظیفه‌اش این بود که پشت سر لشکر حرکت کند تا اشیای افتاده را جمع‌آوری کند، به محل اقامتم رسید و وجود انسانی را که در خواب بود مشاهده کرد. او مرا شناخت، زیرا پیش از نازل شدن حکم حجاب مرا دیده بود. وقتی او انا لله را بر زبان آورد بیدار شدم و بلافاصله صورتم را با چادر پوشاندم. به خدا قسم ما هیچ صحبتی نکردیم و من چیزی از او نشنیدم به جز همان انا لله که بر زبان آورده بود. صفوان از شتر خود پیاده شد و آن را خواباند و خود بر روی پاهای جلویی شتر ایستاد. من بلند شدم و بر شتر سوار شدم و او شتر را با خود کشید و ما در اوج گرمای ظهر به لشکر رسیدیم، جایی که مردم توقف کرده بودند. حضرت عایشه بیان می کنند که این ماجرا باعث هلاکت کسانی شد که در این تهمت دست داشتند. بزرگترین نقش را در این تهمت عبدالله بن ابی بن سلول داشت. عروه نقل می کند که به او گفته شد که این تهمت در اطراف عبدالله پخش می شد و او با دقت به آن گوش می داد و سوالاتی مطرح می کرد که به نظر او این تهمت درست باشد. عروه چنین می گوید که از میان افرادی که این تهمت را نشر داده بودند تنها نام حسان بن ثابت، مستح بن اساسه و حمنه بنت جحش آورده شده است. هرچند افراد دیگری نیز بودند که عروه از آنان اطلاعی نداشت. عروه میگوید که حضرت عایشه ناپسند می داشتند که کسی در حضورشان از حضرت
حسان بد بگوید. ایشان می‌فرمودند که حضرت حسان کسی است که در دفاع از آبروی پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم و پدرش با اشعار خود مانند سپری عمل کرده است. حضرت عایشه به دلیل وفاداری و اخلاص شدید حضرت حسان نسبت به پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم هرگز نمی‌خواستند چیزی علیه او بشنوند. حضرت عایشه رضی الله عنها بیان می‌فرمایند که وقتی ما به مدینه رسیدیم من به مدت 1 ماه بیمار بودم. در این مدت مردم درباره آن تهمت نادرست یعنی واقعی افک صحبت می‌کردند، اما من از این موضوع اطلاعی نداشتم. چیزی که در طول بیماریم بیش از همه مرا ناراحت می‌کرد این بود که از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دیگر آن محبت و لطفی که قبلا می‌دیدم را نمی‌دیدم. وقتی بیمار می‌شدم پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به دیدن من می‌آمدند، سلام می‌کردند و فقط از حال من می‌پرسیدند و بعد از آن می‌رفتند. این رفتار نسبت به گذشته که بسیار محبت آمیز بود برایم عجیب و نگران کننده بود. من از آن تهمت شرم‌آور آگاهی نداشتم تا اینکه روزی که حال عمومیم کمی بهتر شد همراه با مستح به سمت مناصح، مکانی که برای انجام نیازهای ضروری به آنجا می رفتم. در آن زمان ما در خانه‌هایمان دستشویی نداشتیم و به سبک و سیاق قدیمی عرب‌ها برای قضای حاجت به خارج از شهر می رفتیم. حضرت عایشه رضی الله عنها ادامه می دهند که در مسیر بازگشت مستح به عبایشان گیر کردند و به زمین افتادند و گفتند مستح نابود شود. من به او گفتم آیا کسی را که در غزوه بدر شرکت کرده است نفرین می کنی؟ مستح پاسخ داد ای ساده دل، آیا نشنیده ای که او چه گفته است؟ من پرسیدم چه گفته است؟ و سپس مستح آن تهمت نادرست را برایم تعریف کرد. حضرت عایشه رضی الله عنها می فرمایند که با شنیدن این موضوع حال بیماریم بدتر شد. در یک روایت دیگر آمده است که مستح 3 بار به زمین افتادند و هر 3 بار مستح را نفرین کردند. وقتی من دلیل این نفرین ها را جویا شدم مستح گفت من او را نفرین نمی کنم بلکه به خاطر تو این کار را می کنم. آن تهمت ها به ذهنم می آمدند، بنابراین پرسیدم که چرا برای من این اتفاق افتاده است. حضرت عایشه گفتند که او تمام ماجرا را برای من توضیح داد. سپس او تمام ماجرا را برای حضرت عایشه شرح داد. من گفتم آیا این همان چیزی است که مورد بحث قرار می گیرد؟ گفت بله، به خدا قسم. پس من به خانه‌ام برگشتم. اینطور به نظر می رسید که نیازی که برای آن از خانه بیرون آمده بودم دیگر اصلا وجود ندارد، نه کم و نه زیاد. وقتی به خانه‌ام برگشتم رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نزد من آمدند. ایشان سلام کردند و سپس فرمودند حال تو چطور است؟ من به ایشان گفتم آیا اجازه می دهید که به نزد والدینم بروم؟ حضرت عایشه بیان می کنند که می خواستند از آن 2 نفر درباره صحت خبر مطمئن شوند. ابن هشام روایت کرده است که زمانی که حضرت عایشه به خانه والدین خود رفتند هنوز از تهمتی که به ایشان زده شده بود اطلاعی نداشتند و ماجرای مستح نیز پس از رفتن به خانه والدین رخ داد. به هر حال این 2 روایت موجود است. حضرت عایشه بیان می کنند که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به ایشان اجازه دادند. در روایتی دیگر حضرت عایشه رضی الله عنها می گویند که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم یک خادم را نیز با ایشان فرستادند. وقتی وارد خانه شدم مادرم رومان را در قسمت پایین خانه و حضرت ابوبکر را
در طبقه بالا در حال تلاوت قرآن یافتم. این روایت در بخاری ذکر شده است. حضرت عایشه میگویند به مادرم گفتم ای مادر عزیز، مردم چه میگویند؟ مادرم گفت ای دختر عزیزم، دل قوی دار و نگران نباش. به خدا قسم نادر است که زن زیبا و محبوبی در نزد شوهرش باشد و زنان دیگر به او حسادت نکنند و سخنانی علیه او نگویند. حضرت عایشه ادامه میدهند من گفتم سبحان الله، آیا مردم درباره من چنین سخنانی میگویند؟ در روایتی دیگر حضرت عایشه میگویند که حضرت ابوبکر صدای من را شنیدند و از طبقه بالا جایی که قرآن می‌خواندند به پایین آمدند و از مادرم پرسیدند چه شده است؟ مادرم گفت آنچه درباره او گفته میشد به او رسیده است. سپس حضرت ابوبکر شروع به گریه کردند و گفتند ای دختر عزیزم، تو را به خدا سوگند می‌دهم که به خانه خود برگردی. حضرت عایشه میگویند من برگشتم و تمام شب گریه کردم تا اینکه صبح شد. اشکهایم متوقف نمیشد و حتی لحظه‌ای هم نخوابیدم. صبح را نیز با گریه آغاز کردم. حضرت عایشه بیان می کنند که وقتی وحی موقتا متوقف شد، رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت علی ابن ابی طالب و حضرت اسامه بن زید را فرا خواندند. پیامبر صلی الله علیه و سلم از آنها درباره ترک خانواده خود یعنی حضرت عایشه مشورت خواستند. حضرت اسامه گفتند او همسر پاک شماست و ما جز خیر در او نمی بینیم. ترک او غیر ممکن است. در روایتی آمده است که حضرت اسامه گفتند این یک دروغ و افتراست. حضرت علی نیز گفتند یا رسول الله، خدا برای شما محدودیتی قرار نداده است. زنان دیگری نیز هستند، می توانید از خادمه سوال کنید، او حقیقت را به شما خواهد گفت. حضرت عایشه بیان می کنند که پیامبر صلی الله علیه و سلم بریره خادمه را فرا خواندند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به بریره فرمودند ای بریره، آیا چیزی دیده‌ای که تو را به شک و تردید بیندازد؟ بریره پاسخ داد قسم به آن کسی که شما را با حق فرستاد، من هیچ چیز ناپسندی در ایشان ندیدم جز این که او دختر جوانی است و گاهی خمیر نانی که خانواده‌اش آماده کردند را رها می کند و به خواب می رود. در این بین بز خانه می آید و آن را می خورد. یعنی او خوابی عمیق دارد و کمی بی توجه است و غیر از این هیچ عیب دیگری ندارد. در روایت دیگری آمده است که یکی از صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم این خادمه را سرزنش کرد و گفت با رسول الله صلی الله علیه و سلم راستگو باش. آنها تا آنجا پیش رفتند که او را در این باره به شدت پرسجو کردند. بریره گفت خداوند پاک است، قسم به خدا من درباره او هیچ چیز بدی نمیدانم مگر به همان اندازه که یک زرگر از طلا خالص آگاهی دارد. من همیشه او را خوب و پاک یافتم. در روایتی دیگر آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم از ایمن نیز درباره حضرت عایشه پرسیدند. ایمن گفت من همیشه گوشها و چشمهایم را حفظ کردم و درباره عایشه فقط به نیکی فکر کردم و جز خوبی چیزی ندیدم. حضرت عایشه نقل می کنند که رسول الله صلی الله علیه و سلم همچنین از حضرت زینب بنت جحش همسر دیگر ایشان درباره من پرسیدند. پیامبر صلی الله علیه و سلم به حضرت زینب فرمودند تو درباره این صحبتها چه میدانی یا چه فکر میکنی؟
حضرت زینب عرض کردند: یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، من شنیدار و بینایی خود را حفظ کردم، هوشیار هستم، همه چیز من سالم است، چشمانم نیز سالم هستند و گوشهایم نیز. قسم به خدا من جز نیکی چیزی نمیدانم، من همیشه از او فقط نیکی دیدم. حضرت عایشه نقل می کنند که حضرت زینب کسی بود که گاهی با من رقابت می کرد، اما به خاطر تقوای خود از هر گونه خطا موسون ماند. او هیچ سخن نادرستی نگفت. حضرت عایشه همچنین بیان می کنند که خواهر حضرت زینب حمنه به خاطر حمایت از این اتهامات در نهایت با کسانی که به هلاکت رسیدند او نیز هلاک شد، یعنی عاقبت او خوب نشد. حضرت عایشه می فرمایند: قسم به خدا آن شخصی که دربارش آنچه گفته شد، یعنی صفوان بن معطل می گفت: سبحان الله، قسم به کسی که جان من در دست اوست، من هرگز پهلوی هیچ زنی را برهنه نکردم، یعنی هیچگاه با هیچ زنی رابطه برقرار نکردم. حضرت عایشه بیان می کنند که پس از آن او در راه خدا به شهادت رسید، یعنی او انسانی نیکوکار و صالح بود که به مقام شهادت نائل شد. علامه ابن اسحاق نقل می کنند که همسر حضرت ابو ایوب خالد بن زید انصاری ایوب به او گفت: ای ابو ایوب، آیا شنیده‌ای که مردم درباره عایشه چه میگویند؟ حضرت ابو ایوب پاسخ داد: بله شنیدم و اینها همه دروغ است. ای ایوب، آیا تو میتوانی مرتکب چنین عملی شوی؟ ایوب گفت: به خدا قسم هرگز نمیتوانم مرتکب چنین عملی شوم. حضرت ابو ایوب گفت: پس عایشه که از تو بسیار برتر و بهتر است چگونه میتواند مرتکب چنین عملی شود؟ در صحیح بخاری آمده است که در این زمان مردی از انصار گفت: ای خدا، تو پاک و منزهی، این کار ما نیست که چنین سخنی را تکرار کنیم. ای خدا، تو پاک و منزهی، این یک تهمت بزرگ است. این روایت نیز در صحیح بخاری نقل شده است. شارح بخاری علامه ابن حجر میگویند که این سخن از ابو ایوب انصاری بوده است و از حضرت ابی بن کعب روایت شده که این سخن را به همسر خود حضرت طفیل گفته بود. حضرت عایشه نقل می کنند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم همان روز برخاستند و از عبدالله بن ابی اعلام بیزاری کردند و ایشان بر منبر بودند. حضرت فرمودند: ای جماعت مسلمانان، هر کس که سبب آزار و اذیت من به خاطر خانواده ام شده است، به خدا قسم من درباره خانواده ام جز خیر و نیکی نمیدانم. سپس درباره شخصی که از او صحبت میشد، یعنی صفوان بن معطل، فرمودند: من جز خیر و نیکی چیزی درباره او نمیدانم. او هرگز به خانه من نمی آید مگر همراه من و من در هیچ سفری نرفتم مگر اینکه او با من بوده است. حضرت عایشه میگویند: پس حضرت سعد بن معاذ که از بنی عبد اشعل بودند برخاستند. برخی نیز گفتند که حضرت اسید بن حضیر بودند. او گفت: یا رسول الله، من شما را از این نگرانی و غم محافظت می کنم. وقتی پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم این مسئله را در حضور مردم مطرح کردند، او برخاست و گفت: یا رسول الله، من شما را محافظت خواهم کرد. این اتهام ناروا که به شما و خانواده‌تان آزار می‌رساند، اگر از قبیله اوس باشد من گردن او را می‌زنم و اگر از برادران ما در خزرج باشد هر چه شما فرمان دهید ما بر اساس آن عمل خواهیم کرد. حضرت عایشه نقل می‌کنند: پس شخصی از خزرج برخاست که پسرعموی مادر حسان از همین قبیله بود و او سعد بن عباده سردار قبیله خزرج بود. حضرت عایشه رضی الله عنها بیان می‌کنند که سعد بن عباده که قبلا فردی نیکوکار بود، در این مسئله به دلیل تعصب قومی
واکنشی متفاوت نشان داد. هنگامی که سعد بن معاذ دیدگاه خود را در این خصوص بیان کرد، سعد بن عباده علیه او سخن گفت به خدا قسم تو اشتباه می‌کنی و نمی‌توانی او را به قتل برسانی و اگر این شخص از قبیله تو بود هرگز نمی‌پسندیدی که کشته شود. در این هنگام اسید بن حضیر که پسر عموی سعد بن معاذ بود برخاست و گفت به خدا قسم ما حتما او را خواهیم کشت. تو مردی منافق هستی و از منافقان حمایت می‌کنی. حضرت عایشه ادامه می‌دهند که این مشاجره میان اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شدت گرفت و قبایل اوس و خزرج به حدی از یکدیگر عصبانی شدند که آماده نبرد شدند، در حالی که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بر منبر ایستاده بودند. حضرت عایشه رضی الله عنها می‌فرمایند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آنها را آرام کردند تا سرانجام هر دو طرف ساکت شدند و ایشان نیز خاموش شدند. حضرت عایشه بیان می‌کنند که در تمام طول آن روز گریه می‌کردند و اشک‌هایشان تمام نمی‌شد و نمی‌توانستند بخوابند. ایشان ادامه می‌دهند که والدینشان نیز در کنارشان حضور داشتند و ایشان 2 شبانه روز دیگر نیز به گریه و بیداری ادامه دادند تا حدی که فکر کردند این گریه جگرشان را خواهد شکافت. در این حال یک زن انصاری اجازه خواست تا نزد حضرت عایشه رضی الله عنها بیاید. حضرت عایشه اجازه دادند و آن زن وارد شد و کنار ایشان نشست و همراه ایشان شروع به گریه کرد. حضرت عایشه بیان می کنند که در این حال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وارد شدند و پس از سلام نشستند. حضرت عایشه می فرمایند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از زمان آغاز این ماجرا تا کنون هرگز در کنار ایشان ننشسته بودند و فقط از دور سلام می کردند و حالشان را می پرسیدند. حضرت عایشه ادامه می دهند که این وضعیت 1 ماه به طول انجامید و در این مدت هیچ وحیی در خصوص این موضوع نازل نشد. حضرت عایشه بیان می کنند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پس از نشستن تشهد خواندند و سپس فرمودند اما بعد ای عایشه، از تو در مورد این ماجرا چیزهایی به من رسیده است. اگر تو بیگناهی خداوند حتما تو را تبرئه خواهد کرد و اگر لغزشی از تو سر زده از خداوند طلب مغفرت کن و به سوی او توبه نما، زیرا هر بنده‌ای که اعتراف کند و توبه کند خداوند رحمت خود را بر او نازل می فرماید. حضرت عایشه رضی الله عنها می گویند وقتی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سخنانشان را به پایان رساندند اشکهایم بند آمد و حتی قطره‌ای هم احساس نمی کردم. سپس به پدرم حضرت ابوبکر گفتم پاسخ رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را بدهید. پدرم گفتند به خدا قسم نمیدانم به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چه بگویم. سپس از مادرم خواستم که پاسخ دهند و مادرم نیز گفتند به خدا قسم نمیدانم به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چه بگویم. سپس خودم گفتم به خدا قسم من میدانم که شما این سخنان را شنیده اید و در دلهای شما جا گرفته است. اگر به شما بگویم که من بیگناه هستم شما مرا تصدیق نخواهید کرد و اگر به چیزی اعتراف کنم که خدا میداند من از آن بری هستم شما آن را باور خواهید کرد و خواهید گفت که من مقصر بودم. پس تنها چیزی که میتوانم برای خود و شما بیان کنم سخن پدر یوسف است که گفت فصبر جمیل والله المستعان علی ما تصفون. حضرت عایشه می‌فرمایند من گفتم اکنون که چنین است
صبر زیبا و شایسته بهترین راه برای من است و برای رفع این اتهامات تنها از خداوند کمک خواسته می شود و هیچ کس جز او نمی تواند یاری کند. سپس بر روی بستر خود دراز کشیدم و به خداوند قسم در آن لحظه که کاملا بیگناه بودم هرگز تصور نمی کردم که خداوند وحیی نازل کند که به تلاوت درآید. من به حقیقت کمتر از آن بودم که خداوند در مورد من سخن بگوید، اما امیدوار بودم که پیامبر صلی الله علیه و سلم در خواب رویایی ببیند که خداوند مرا بری کند. هرچند به من یقین بود که خداوند مرا از ظلم نجات خواهد داد، اما فکر نمی کردم که آیه ای از قرآن نازل شود. و چون وحی بر شما نازل شد و حالتی بر شما مستولا گردید که در شدت آن عرق از شما به صورت مروارید فرو میریخت و آن روز سرد بود، اما به دلیل بار سنگین کلامی که بر شما نازل شده بود این عرق از شما جاری شد. در سیرت ابن هشام آمده است که حضرت عایشه فرمودند بر من چادری پوشانده شد و زیر سرم بالش چرمی قرار داده شد. وقتی این را دیدم نگران نشدم، زیرا می دانستم که بیگناه هستم. احساس کردم که وحی نازل می شود و هیچ نگرانی نداشتم، چون یقین داشتم که بیگناه هستم. اگر وحی هم نازل نمی شد خداوند حتما براءت مرا ظاهر خواهد کرد و هرگز بر من ظلم نخواهد کرد. حضرت عایشه ادامه می دهند اما از والدینم که در این باره می پرسیدید به خدایی که جان عایشه در دست اوست سوگند می خورم که وقتی وحی بر پیامبر صلی الله علیه و سلم نازل شد گویی جان والدینم در حال رفتن بود. آنها بسیار نگران بودند و می ترسیدند که مبادا خداوند آیه‌ای مطابق با آنچه مردم گفتند نازل کند و حقیقت آشکار گردد. پس از آنکه حالت پیامبر صلی الله علیه و سلم تمام شد ایشان نشسته و عرق پیشانی را پاک کردند. من مشاهده کردم که آن حالت از ایشان رفع شد و ایشان لبخند زدند. اولین چیزی که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند این بود که ای عایشه، خداوند تو را از این تهمت پاک کرده است. حضرت عایشه می‌فرمایند مادرم به من گفت برخیز و به نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم برو. گفتم نه، به خدا قسم من به نزد ایشان نمی‌روم، زیرا من فقط حمد و ستایش را برای خداوند متعال انجام می‌دهم. حضرت عایشه بیان می‌کنند به خدا قسم من به نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم نمی‌روم، زیرا فقط حمد و ستایش را برای خداوند عزوجل انجام می‌دهم. سپس فرمودند خداوند متعال آیه‌هایی نازل کرد که در آنها به براءت من اشاره شده است. این آیات که در سوره نور از آیه 12 تا 21 آمدند به صراحت براءت مرا اعلام کردند. حضرت عایشه ادامه می دهند پس از آن که این آیات نازل شد حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه تصمیم گرفت که دیگر به مستح بن اساسه که به دلیل نسبت خانوادگی و فقرش از او حمایت مالی می کرد کمک نکند. مستح نیز از جمله کسانی بود که به حضرت عایشه تهمت زده بود. حضرت ابوبکر صدیق به خدا سوگند یاد کرد که دیگر به او کمک نخواهد کرد. سپس خداوند آیه‌ای نازل فرمود ولا یأتی اولی الفضل منکم والسعة، یعنی کسانی که در دین و دنیا از فضل و وسعت برخوردارند نباید قسم یاد کنند و از کمک به نزدیکانشان خودداری کنند. این آیه به وضوح می‌فرماید که خداوند بسیار آمرزنده و رحیم است. حضرت ابوبکر صدیق با شنیدن این آیه گفت
چرا نه؟ او که قبلا قسم خورده بود که دیگر به مسیح کمک نکند، پس از نازل شدن این آیه گفت به خدا قسم من میخواهم که خداوند گناهانم را بپوشاند. بنابراین او دوباره به مسیح کمک کرد و گفت به خدا قسم من هرگز از این کار باز نخواهم ایستاد. این شرح تفصیلی از واقعه افک است و در آینده انشاءالله ادامه خواهم داد. امروز میخواهم به یادآوری دعا بپردازم. برای احمدی های بنگلادش دعا کنید که خداوند متعال به زودی وضعیت آنان را بهبود بخشد. برای احمدی های پاکستان نیز دعا کنید و از خداوند بخواهید که شرایط آنها را نیز بهتر کند. برای مظلومان فلسطین نیز دعا کنید تا خداوند رحمت و لطف خویش را شامل حال آنان گرداند. برای کشورهای مسلمانان دعا کنید و از خداوند بخواهید که به رهبرانشان بصیرت و فهم عطا فرماید تا حقوق مردم را ادا کرده و از ظلم دست بردارند. ظلم آنان موجب جرأت یافتن دشمنان برای ادامه ظلم بر مسلمانان می شود، زیرا دشمنان می دانند که مسلمانان خود به حقوق خیش پایبند نیستند، پس چگونه می توانند از ما حقوق خود را مطالبه کنند؟ خداوند در امت اسلامی رحمت و برکات خیش را نازل فرماید. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.